سلام و درود به همه شما عزیزان. فرشته اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین المللی سبک زندگی سالم. تو این ویدیو ما قصد داریم راجع به سرکه صحبت کنیم که اندازه یک تمدن قدمت داره. در تمام کشورها و فرهنگ‌ها میشناسن. سرکه از تخمیر میوه‌هایی مثل انگور، سیب، انجیر، خرما و خیلی از مواد دیگه به دست میاد. این ماده فوق‌العاده ارزشمنده، میتونه منجر به درمان بسیاری از بیماری ها بشه. وقتی بزرگان میفرمایند خانه‌ای که در آن سرکه باشه بیماری یافت نمیشه، قابل تأمله. راجع به این ماده ما میخوایم صحبت کنیم که چطور ما میتونیم از این ماده غذایی بهره ببریم بدون اینکه هیچ عارضه‌ای برامون داشته باشه. تو این ویدیو قصد داریم طرز درست کردن سرکه رو بهتون بگیم و اینکه چطور ما از این سرکه استفاده کنیم که هیچ مضراتی برای بدنمون نداشته باشه. در حقیقت سرکه هیچ مضراتی نداره، اما چون افراد امروزه بدنها از حالت تعادل خارج شده و اون تعادل بین اسید و باز در بدن وجود نداره، ممکنه منجر به برخی از مشکلات بشه. امروزه 80% افراد به یک شکلی با مشکل گوارشی مواجه هستن. همین عدم تعادل باعث شده اونطور که باید و شاید نشه از این ماده غذایی بسیار ارزشمند به نفع سلامتیمون استفاده کنیم. پس مهم هست که فرمول ها رو به چه شکل استفاده کنیم که برامون مفید باشن. سرکه سرشار از املاح و مواد معدنیه، مخصوصا ویتامین C، مخصوصا عناصری مثل پتاسیم، کلسیم، آهن و چون اسید الاستیک داره که این اسید بسیار ملایم و تاثیرگذار هست. این اسید متفاوته با نوع مصنوعی اون، چون نوع مصنوعی اون هم وجود داره، اما نوع طبیعیش که در سرکه هست میتونه نفوذ کنه. سرکه نافذه، خیلی عالی نفوذ میکنه، میتونه به عمق بدن نفوذ کنه، به تمام بافت‌ها نفوذ کنه، التهاب و بخوابونه، باعث درمان اون بافت آسیب دیده بشه. و چون ویتامین C فراوانی داره میتونه عالی برای پوستمون باشه، چه به صورت خوراکی و چه به صورت موضعی. سرشار از میکروارگانیسم‌های فعاله، باکتری های مفید فراوان داره و همون باعث میشه روده های سالم تری داشته باشیم. میکروارگانیسم ها خیلی به انسان خدمت میکنن، باعث ساخت ویتامین های گروه B میشن، همون چیزی که سیستم اعصاب ما بهش نیاز داره، همون چیزی که مانع یبوست میشه، همون چیزی که مبارزه میکنه با عفونت ها و مانع تشکیل انواع عفونت ها میشه. سرکه به خاطر اون ترکیبات ویژه‌ای که داره میتونه باعث تقویت سیستم دفاعی بدنمون بشه، میتونه خون رو رقیق کنه، میتونه رگ‌ها رو از انباش پلاک‌ها تخلیه کنه، رسوبات رو به طور کامل از رگ‌ها تخلیه میکنه و حالت انعطاف پذیری و ارتجاعی به رگ‌ها میده. زمانی که لوله های خونه ها گرفته میشه، لوله های فاضلاب چه کاری انجام میدن؟ اسید میریزن تا اون گرفتگی ها رو باز کنه. دقیقاً سرکه، اون اسید سالمی که داخلش هست، با بدن ما همین کارو میکنه و مثل همون اسیدی میمونه که رگ‌ها رو از رسوبات پاک میکنه و باعث تقویت ماهیچه‌های قلب میشه. وقتی خون رقیق باشه و غلظت نداشته باشه، رگ‌ها تمیز باشن، جریان خون به صورت عالی صورت میگیره و این مساویس با سلامتی. تمام این خواصی که گفتیم و تمام خواصی که شما تا حالا راجع به سرکه شنیدید برمیگرده به سرکه هایی که کاملا طبیعی هستن، نه سرکه های کارخونه‌ای و صنعتی که فقط برچسب اون میوه مورد نظر رو دارن. یکی از کارخونه هایی که بسیار مارکشون برند هست و تولید سرکه دارن، نگهبان اونجا میگفت ما حتی ندیدیم یک خوشه انگور وارد این کارخونه بشه، اما هر روز به مقدار خیلی زیادی داره سرکه به بیرون عرضه میشه و فقط اسید رو با هم قاطی میکنن، چند تا اسید و برچسب انگور بهش میزنن و روانه بازار میشن. این اسیدها فوق‌العاده برای دستگاه هاضمه ما مضر هست، برای سیستم عصبی مضر هست و باعث تخریب سیستم دفاعی بدن میشه.
یک چند مورد از خواصا و کاربردهای سرکه که به سرعت بیماری ها رو برطرف میکنه میخوام بهتون بگم. اون چیزی که خیلی الان رواج پیدا کرده عفونت واژن هست برای خانم ها. فقط کافیه که 1 لیوان سرکه طبیعی رو داخل 4 لیوان آب بریزید و داخل اون بنشینید تا عفونت واژنتون از بین بره. کسانی که درگیر انواع قارچ ها هستن، مخصوصا قارچ کاندیدا که خارش خیلی زیادی رو تولید میکنه، به همین شکل انجام بدید تا به صورت کامل ریشه‌کن بشه. اگه کسی که تب داشته باشه یا کسی که سینوزیت داره هم میتونید با سرکه درمانش کنید. کسی که تب داره یه پارچه رو میتونید شما آغشته به سرکه کنید و روی شکمش بذارید یا کف پاش بذارید. تبو میاره پایین. برای درمان عفونت داخل کتری که 2 لیوان آب ریختید، نصف استکان سرکه بهش اضافه کنید و خودتون خوب بخور بدید. از طریق مجراهای بینی کاملا ضد عفونی میکنه و عفونت‌های سینوسی رو نرم میکنه و تخلیه‌اش میکنه. پس خیلی راحت میتونید سینوزیت رو با این روش درمانش کنید. برای لک‌های پوستی هم میتونید کمک بگیرید. مقداری سرکه رو قسمت‌هایی که لک‌های قهوه‌ای داره بزنید. مداومت داشته باشید به استفاده از این کار و همچنین از آفتاب باید مراقبت کنید. اگه شما سرکه روی پوست میزنید باید مراقبت از آفتاب داشته باشید تا پوست بتونه خودش رو ترمیم و بازسازی کنه، چون پوست جدید نازکه و وقتی که شما در معرض آفتاب قرار میگیرین برعکس لک‌های پررنگ‌تری رو خواهید داشت. اما اگه مراقبت داشته باشید کاملا از بین میره. شوره سر رو خیلی خوب از بین میبره. اگه بعد از هر حمام متوجه میشین که شوره سرتون از بین نرفته، شامپوهایی که دارین استفاده میکنین نصفش رو خالی کنید، مابقیش رو سرکه بهش اضافه کنید و موهاتون رو باهاش شستشو بدید. حداقل تا استحمام بعدی کاملا راحت خواهیم بود. یا اینکه خود سرکه رو مقداری رقیق کنید و با پنبه به پوست سرتون بزنید و بعد از 1 ربع شستشو بدید. سرکه گفتیم ضد عفونی کننده است. حتی برای سم‌زدایی میوه‌ها و سبزیجات هم عالیه. بحث ضد عفونی کردن میوه‌ها و سبزی‌ها هم یه موضوع مهمه که خیلی ها از مواد ضد عفونی کننده های آماده استفاده میکنن که این حمله میکنه به بافت اون میوه و سبزی و وقتی میوه ها رو سبزی ها رو به این شکل ضد عفونی میکنید، بله اون باکتری یا اون مایع عفونت از بین میره، اما خود اون سبزی و میوه هم خواص خودش را تا مقدار زیادی از دست میده. شما میتونید خیلی خیلی راحت بدونید که بافت اون میوه مورد نظر و سبزی مورد نظر آسیب ببینه با استفاده از سرکه طبیعی ضد عفونیش کنید و خاطر جمع استفادهش کنید. برای اگزماهای پوستی و انواع قارچ‌های پوستی با خیال راحت از سرکه استفاده کنید. البته باز تاکید کنم سرکه طبیعی. شما میتونید سرکه طبیعی رو رقیق کنید و با یک کیسه خیلی خیلی ملایم رو قسمت‌هایی که اگزما دارید با کیسه بکشید. بعد از گذشت 1 هفته اون خارش و سوزشی که داشتین از بین میره. برای قارچ‌های پوستی هم به همون شکل شما عمل کنید تا از بین بره. انواع سرکه ها البته طبیعیش میتونن pH خون رو تعادل بدن، تعادل بین اسید و باز، که اگه این تعادل باشه دیگه بیماری معنی نداره که سرکه این کار رو انجام میده. سرکه اسید کلروژنیک داره، همون چیزی که باعث میشه کلسترول LDL که کلسترول مضر هست تو خون از بین بره. چربی خون رو این اسید به خوبی کنترل میکنه و یک حمایتگر دیابت هم هست به خاطر همون نافذ بودنش. این اسید به راحتی چربی خون از بین میبره. برای پایین آوردن چربی خونتون اگه دچار رفلاکس نیستین، اگه مشکل گوارشی ندارید، میتونید داخل 6 لیوان آب 6 قاشق مرباخوری بهش سرکه اضافه کنید و در طی 6 ساعت 1 فنجان از این آب رو میل کنید. در غیر این صورت هم که اگه مشکل گوارشی دارید به این شکلی که میگم استفاده کنید، با خیال راحت، نه دستگاه گوارشتون آسیب میبینه و هم میتونید از خواص بی‌نظیر سرکه استفاده کنید. خب برای خیلی ها وقتی میگیم شربت سرکنگبین آشنا هست، چون تقریبا میتونم بگم تو اکثر ویدیوها ما اینو گفتیم بهتون. شربت سرکنگبین که تشکیل شده از عرق نعنا، عسل و سرکه. حالا این سرکه میتونه انگور باشه، میتونه سیب باشه. لینکش رو بچه‌ها براتون گذاشتن تو دیسکریپشن. به محض اینکه لینک رو بزنید مستقیم وارد همون قسمت میشید و میتونید طرز درست کردنش رو اونجا یاد بگیرید. عزیزانی که سردی گوارشی دارن، شربت سرکنگبین رو درست کنن
و حتما 1/4 قاشق چایخوری پودر زعفرون بهش اضافه کنن. در این صورت هیچ مشکلی برای دستگاه گوارشتون نخواهد داشت. من همیشه به همین شکل استفاده میکنم و دستگاه گوارشم اذیت نمیشه. عزیزانی هستن که چون به هر حال سرکنگبین درست معتدله ولی معده ها چون خیلی سرده با خوردنش اذیت میشن. اگه به این شکل استفاده کنید هم میتونید از خواص بی‌نظیر سرکنگبین استفاده کنید و همین که دستگاه گوارشتون هیچ آسیب نبینه. توی یکی از ویدیو شورت ها ما طرز درست کردن اکسیر جوانی رو براتون گذاشتیم که یکی از پایه های اصلی این اکسیر سرکه سیب هست که میتونه باعث جوانی، نشاط و سلامتی بشه. ملاحظاتی هم استفاده از سرکه داره. گفتیم به خاطر عدم تعادلی که افراد در حال حاضر در اثر استفاده از غذاهای نادرست معده‌هاشون و دستگاه گوارششون سرد شده، خوردن سرکه به تنهایی شرایطشون بدتر میکنه. کسانی که زخمای گوارشی دارن مطلقاً نمیتونن ازش استفاده کنن و اگر هم صبح ناشتا برای چربی سوزی دوست دارید که استفاده کنید که سرکه سیب مخصوصاً فوق‌العاده چربی سوز هست، نمیتونید استفاده کنید چون باعث ضعف بینایی میشه. پس سرکه ها بهترین حالت خوردنش اینه که تعادل بهش بدیم با عرق نعنا، با شربت عسل. در صورتی که عرق نعنا در اختیار نداشتید با دم کرده برگ‌های نعنا تعدیل کنید و بعد هم نوش جان کنید. اگه کمخونی و درد استخوانی هم دارید نمیتونید سرکه رو به صورت خالی استفاده کنید.